بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم افتخار ازیر داره که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 583 که عبارت از پانکراتایتس و اسپلینیک وین ترومبوسیس می باشه خدمت هموطنان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که این کیس کوتاه و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. سبب مراجعه مریض دردهای بدنی تشکیل میده. تاریخچه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مرد جوان 37 ساله می باشه نزد شما مراجعه میکنه همراه با دردهای منتشر بدنی از یک روز به این طرف. درد از ناحیه اپیگاستریک به طرف خلف انتشار میکنه. البته با حرکات مریض درد شدت کسب میکنه. همچنان مریض از قبضیت ها در این مدت هم شاکی می باشه. مریض از دلبدی، قیاد، تب، لرزه، سرفه و عسرت های تنفسی شاکی نمی باشه. مریض از یک مقدار زیاد مشروبات الکلی همه روزه استفاده می کنه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقی برانکیال ازما، پانیک اتک و ارترایتس می داشته باشه. سرجیکال هیستوری انریمارکبل می باشه. ادویه‌ای که مریض در خانه از او استفاده میکنه عبارت از البیترول و همچنان ادویر که عبارت از لانگ اکتینگ بیتا 2 اگونیست و انهیل استروید می باشه برای برانکیال ازما استفاده میکنه. از نقطه نظر سوشال هیستوری مریض سیگرت کش و همچنان الکلیک می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص جوان می باشد در مایلد دیسترس به خاطر دردهای بدنی قرار می داشته باشه. وایتال ساین مریض استیبل می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در بطن مریض دیفیوز دیستنشن، همچنان در تمام بطن مریض تندرنس همراه با پلپیشن احساس می گرده. کدام ارگانو میگلی و همچنان ریباوند تندر نمی داشته باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. در معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض یک گلوکوسیتوز 12000، در بی ام پی مریض هایپوناتریمیا، سودیم مریض 131 میلی کولان در یک لیتر، ناناینگپ متابولیک اسیدوسیس، در سی ام پی البومین پوین، بیلیروبین بلند، دایرکت بیلیروبین 2.5، لایپیز 2732 فوق العاده بلند می باشه. همچنان امیلیز مایلدلی بلند می باشه. لکتیت هم نظر به حالت نرمال بلند می باشه. چست اکسری مریض انریمارکبل می باشه. در اکسری ابدومن دایلیشن اسمال انتستین به بسیار وضاحت دیده شده می دانه. همچنان کتسکن ابدومن مریض گرفته میشه. کرونال ویو رو برای شما نشان میتن. البته در این ناحیه جگر رو برای شما نشان میتن به طرف راست و به طرف چپ اینجا اسپلین برای شما نشان میتن. اینجا البته معده است همراه مواد کثیفه و اگر شما توجه کنین در خود اسپلینیک وین ترومبوسیس دیده شده میتونه. همچنان در کتسکن بعدی هم اگر توجه کنین به طرف راست جگر، در قسمت بالا به طرف چپ معده، اسپلین یا طحال و در قسمت اسپلینیک وین ترومبوسیس دیده شده میتونه. همچنان در این کتسکن کرونال ویو کتسکن ابدومن جگر به طرف راست، معده به قسمت بالا، دو تا گرده ها به دو طرف خط متوسط، اسپلین یا طحال به طرف چپ و در قسمت اسپلینیک وین ترومبوسیس دیده میشه. رادیولوژیست آفیشل ریپورت کت سکن ابدومن نشان میده increase attenuation retroperitoneal mesenteric fat که دلالت به acute pancreatitis میکنه. همچنان thrombosis of the splenic vein و right common iliac vein thrombosis در نزد مریض دیده میشه. این سلاید که از اینترنت استفاده شده برای شما اسپلینیک وین ترومبوس نشان میده. البته به طرف راست جگر، به طرف چپ اسپلین، در این ناحیه البته پانکراس نشان میده. اگر شما توجه کنین در این ناحیه اسپلینیک وین ترومبوس به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. تشخیص دکتر جوان ما در امرجنسی روم اکوت پانکراتایتس و اسپلینیک وین ترومبوسیس می باشه. همچنان در نزد مریض ناناینگپ متابولیک اسیدوسیس دیده میشه.
همچنان در نزد مریض الکلیک فاتی لیور، رول اوت گالستون پانکراتایت و هایپوناتریمیا هم در تشخیص مریض شامل می باشد. پلان دکتر جوان ما سرجری و جی آی کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه. به مریض آی وی بولس و متعاقبا 150 ml در یک ساعت نوموسلین چالان میگرده. در این وقت مریض NPO قرار میدن. سیریل ابدومینال اگزامینیشن، رایت اپر کوادرانت سونوگرام، بلد و یورین کلچر در نزد مریض هم فرستاده میشه. به مریض تایمین، فولیک اسید، همچنان اتیوان، پیارن به مریض توصیه میگرده. گاستروانترولوژیست مریض ایوالویت میکنه. NPO در نزد مریض کانتینیو میشه. همچنان IV فلوید، انالژیزیا از نسیسری، الکترولایت مریض میگه باید مانیتور کنین. همچنان مریض باید از نقطه نظر الکوهولیک ویدرال زیر مانیتور قرار بدین. ابدومینال اولتراساوند در نزد مریض صورت میگیره. گال بلیدر و کامن بایل داکت در حالت نرمال میباشه. یک هپاتومگالی در نزد مریض دیده میشه. همچنان یک مقدار کم اسایتس دیده میشه که ناشی از اکوت پانکراتایتس میباشه. البته کورس مرض در داخل شفاخانه بر شما نشان میده همراه با کانسرواتیو منیجمنت مریض وضع خود بهتر احساس میکنه. لیور فانکشن تست در حالت نرمال برمیگرده. همچنان جی آی و واسکولار سرجری فالو اپ در نزد مریض گرفته میشه. هیماتولوژی کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه. اونا هم تشخیص اکوت پانکراتایتس و سپلینیک وین ترومبوز تایید میکنن. البته ترومبوفیلیا ورکاپ در نزد مریض توصیه میگرده که شامل انتی فاسفولیپید انتیبادی، لوپوس، انتی کوآگولان، فاکتور 5 لیدن، پروترومبین جن میوتیشن توصیه میگرده. همچنان دی دایمر در نزد مریض فرستاده میشه. توصیه میکنه که در نزد مریض انتی کوآگولیشن باید ادامه پیدا کنه. اینات ترومبوفیلیا برمیگرده میوتیشن G2021A نگاتیو، همچنان انتی کاردیولیپین فاکتور 5 لیدن میوتیشن نگاتیو می باشه. دی دایمر در نزد مریض 6093 فوق العاده برند و فایبرونوژن 903 می باشه. البته تشخیص نهایی در نزد مریض اکوت پانکراتایتس همراه با اسپلینیک وین ترومبوسیس می باشه. بیاین ببینیم که دکتر جوان درباره از این کیس دلچسب برای ما چی جمع آوری کرده می باشه. سپلینیک وین ترومبوسیس بیشتر در کرونیک پانکراتایتس یعنی 7 تا 13% واقعات راپور میدن. مسیر سپلینیک وین در خلف پانکراس موقعیت داشته، متعاقب پانکراتایتس میتونه به التهاب و ترومبوز معروض گردد. در واقعات پیشتر میتونه باعث پورتال هایپرتنشن هم گرده. این سلاید که از اینترنت استفاده شده اناتومی پورتال وین برای شما نشان میده. اگر توجه کنین در این آیه سوپیریر میزانتریک وین، انفیریر میزانتریک وین همراه با اسپلینیک وین بالاخره همراه با سوپیریر میزانتریک وین یک جای شده پورتال وین تشکیل میده. البته یادتان باشه که اسپلینیک وین در خلف پانکراس موقعیت داشته، در التهابات پانکراس میتونه به التهاب و بالاخره ترومبوسیس معروض گرده. البته باید به خاطر داشته باشین که در واقعات پیشرفته میتونه باعث پری هپاتیک پورتال هایپرتنشن گرده. البته این سلاید از اپ تو دیت استفاده شده کلاسیفیکیشن نان سیراتیک پورتال هایپرتنشن برای شما نشان میده. شامل 3 کلاس عمده پری هپاتیک، انترا هپاتیک و پوست هپاتیک می باشه. در پری هپاتیک شامل پورتال وین ترومبوسیس، اسپلینیک وین ترومبوسیس، همچنان سپلینومگالی و لمفوما گوشر هم در این جمله شامل می باشه. انترا هپاتیک که شامل پری ساینوزویدال، ساینوزویدال و پوست ساینوزویدال می باشه. در پری ساینوزویدال شامل شیستوزومیاسیس، همچنان ایدیوپاتیک پورتال هایپرتنشن، پرایمری بیلیاری سیروسیس، سارکویدوسیس، اسکلروزینگ کولانجایتس، همچنان هپاتیک ارتریو پیتال فیشتولا شامل می باشه. در قسمت ساینوزویدال در این جمله ارسنیک پویسنینگ، ویتامین ای تاکسیسیتی، نادولر ریجنریشن، هایپرپلیژیا شامل می باشه.
در قسمت پوست ساینوزویدال بوتچاری سندروم و پوست هپاتیک پورتال هایپرتنشن شامل کاردیاک دیزیز و IVC ابستراکشن می باشه. قسمت پاتوفیزیولوژی سپلینیک وین ترومبوسیس ورشو ترایده مثل دیپ وین ترومبوز باید به خاطر داشته باشین. البته یک زاویه مثلث اندوتیلیال انجری متعاقب انفلمیشن یعنی پانکراتایتس، زاویه دوم که عبارت از استازیس می باشه متعاقب فشرده شدن وینا توسط لمف نود، پانکراتایت و سویدوسیست یعنی استازیس در سپلینیک وین پیدا می گرده. بالاخره فاکتور سوم عبارت از هایپرکواگولیشن می باشه. البته این نقاط فوق العاده مهم در پاتوفیزیولوژی سپلینیک وین ترومبوسیس می باشه. از نقطه نظر تشخیص سپلینیک وین ترومبوس، هستری دردهای مبهم بدنی، همچنان هپر انداسکوپی در نزد مریضا گاستریک ورایسیس، کات سکن ویت کانتراست، اولتراساوند، MRI و آنژیوگرافی هم برای تشخیص شما کمک میکنه. از نقطه نظر تداوی باید به خاطر داشته باشین که در تداوی از این مریضا انتی کوآگولیشن البته کانتروورشیل می باشه. مریضای سپلینیک وین ترومبوسیس که همراه با گاستریک ورایسیس تداویشان عبارت از اسپلنکتومی می باشه. قسمت انتی کوآگولیشن معمولا کانتروورشیل می باشه، چون این مریضا میتونه باعث پورتال هایپرتنشن و همچنان خونریزی ها در نزد مریضا دیده شود. بناهن ریسک ورسوس بنفیت در هر کدام از این مریضا قضاوت شده. مریضایی که ریسک خونریزی در نزدشان کم می باشه شما میتونین از انتی کوآگولیشن در نزد از اون مریضا استفاده کنین. البته باید به خاطر داشته باشین در نزد مریضا اسایتس و سپلینیک وین ابستراکشن معمولا دلالت به پور پروگنوز و پور ریسپانس در نزد مریضا میکنه. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض میکنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد میخواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.